به نام خدای مهربان. سلام. امیدوارم حالتون خوب باشه و روز خوب و خوشی داشته باشید. امروز میخوام درباره خواص چای سبز، چای سفید و چای سیاه براتون توضیح بدم و همینطور ماچا، فرایند تولیدش رو براتون بگم، تفاوت‌هاش رو بگم و در آخر 3 روش اصولی دم کردن چای سبز رو هم براتون توضیح بدم. شاید از کانال ما متوجه شده باشید که ما توی چین زندگی کردیم. ما 15 سال توی چین زندگی کردیم و به خاطر همین 15 سال زندگی با فرهنگ چین، رسم و رسومشون، سنت‌هاشون، روش غذا خوردنشون، اخلاق و رفتارشون کامل آشنا هستیم و یک سری از اون فرهنگ و رسم و رسومی که خیلی مفید هستش واسه سلامتیشون، واسه طول عمرشون، واسه زیباییشون، واسه زندگی کردن رو ما اونها رو گلچین کردیم و توی ویدیوها من دارم براتون توضیح میدم از هر کدوم از فرهنگایی که خیلی مناسبه برای سلامتی. من تو ویدیوها براتون توضیح میدم. حتی توی ویدیوی پیاده روی از روش‌های پیاده رویشون گفتم، از چگونه و چه وقت و چطور غذا خوردنشون براتون گفتم که اگر اون ویدیو رو دیده باشین خب بیشتر آشنا میشین. خب حالا بریم سراغ این که چه تفاوت‌هایی دارن چای سبز با چای سفید و چای سیاه. در واقع اینها هیچ تفاوتی با هم ندارن، اسمیه که روشون گذاشته شده. همشون از گیاهی به نام کاملیا گرفته میشه و تنها تفاوتشون در فرایند تولیدشونه. برای چای سبز وقتی که برگ‌های گیاه کاملیا رو میچینن بلا فاصله حرارت میدن. حالا یا حرارت دستی میدن یا حرارت با دستگاه‌های خاص که اینجا من تصویرش رو براتون گذاشتم. هم روشی که با دست دارن خشک میکنن حرارت میدن و هم با دستگاه. بلافاصله بعد از برداشت حرارت میدن و این حرارت دادن بلافاصله بعد از برداشت باعث میشه که چای در حالت خام خود و تازه خود باقی بمونه و فرایند اکسیداسیون روش انجام نشه، یعنی تغییر رنگ نمیده این برگ‌های چای. به همین دلیل چای سبز یه طعم تند و تلخ ولی خب مطبوعی داره. ولی برای تولید چای سیاه از برگ‌های خشک شده کاملیا استفاده میکنن، یعنی اینکه برگ‌های گیاه کاملیا رو در معرض هوا قرار میدن تا خشک بشه و این خشک شدن باعث میشه که فرایند اکسیداسیون توش انجام بشه و رنگ برگ‌ها تغییر بکنه به رنگ سیاه که میشه چای سیاه. و این چای سیاه به خاطر همون فرایند اکسیداسیونی که توش انجام میشه یه طعم ملایم‌تر و شیرین‌تری داره. به خاطر همونه که خیلیا ترجیح میدن چای سیاه بنوشن و چای سبز دوست ندارن به خاطر مزه تلخش. خب چای سفید چی؟ چای سفید در واقع از برگ‌های جوان و تازه گیاه کاملیا استفاده میشه و فرایند اکسیداسیون خیلی کمتری نسبت به چای سبز داره. به خاطر همین چای سفید رنگ خاصی نداره. وقتی دم میکنید، شما چای سبز رو دم میکنید یه رنگ زرد ملایمی داره، ولی چای سفید رو که دم میکنید رنگ خاصی نداره، به خاطر اینکه چایش خیلی تازه تره و فرایند اکسیداسیون کمتری روش انجام شده و به همین دلیل خاصیت خیلی بیشتری داره. به خاطر اینکه متابولیسم بدن رو بالاتر میبره، به خاطر تازه بودنش و اینکه اکسیداسیون خیلی کمتری روش انجام شده، یعنی در واقع برگاش رنگ سبز تازه است. چای سفید خاصیت خیلی بیشتری داره حتی نسبت به چای سبز، به خاطر اینکه اون فرایند اکسیداسیون خیلی کمی که روش انجام شده باعث شده که رنگ برگ‌های چای سفید رنگش در واقع همون سبز روشن، انگار که چای تازه است. باعث میشه که متابولیسم بدن رو بالا میبره، محافظت میکنه از کلاژن پوست، جلوگیری میکنه از پیری زودرس و محافظت میکنه از مفاصل. خاصیت خیلی مفیدی داره و طعمش هم یه طعم خیلی ملایم و مطبوعیه. حالا بریم سراغ خواص چای سبز. اولین خاصیت چای سبز و مهمترینش اینه که باعث طولانی شدن عمر میشه. به خاطر همینه که چینیا، ژاپنیا، کره‌ای‌ها، اصلا کشورهای آسیای شرقی به خاطر مصرف بالای چای سبز باعث شده که عمرشون طولانی تر باشه و مرگ و میر توشون خیلی کمتر اتفاق بیفته. چون چای سبز تأثیر فوق‌العاده خوبی روی سلامت قلب و رگ‌ها داره و پیشگیری میکنه از بیماری‌های قلبی و گرفتگی عروق. طبق تحقیقاتی که روی 14,001 نفر از زنان و مردان ژاپنی انجام دادن،
به این نتیجه رسیدن که کسانی که مصرف چای سبز بالایی داشتن حدود 76% مرگ و میر کمتری داشتن، یعنی عمر طولانی تری داشتن. خاصیت بعدی چای سبز اینه که باعث کاهش وزن میشه، به بالا بردن متابولیسم بدن کمک میکنه، سوخت و ساز بدن رو افزایش میده و باعث میشه که چربی های بدن مخصوصا در ناحیه شکم و پهلوها کاهش پیدا بکنه. روی 240 نفر از زنان و مردان آزمایش کردن و به این نتیجه رسیدن کسانی که چای سبز روزانه مصرف میکنن چربی بدنشون خیلی کمتره نسبت به کسانی که چای سبز مصرف نمیکنن. باعث کاهش ابتلا به دیابت نوع 2 میشه. مصرف منظم چای سبز سطح قند خون رو پایین میاره، حساسیت به انسولین رو کاهش میده و طی تحقیقاتی که انجام شده نشون داده که 42% ریسک ابتلا به دیابت نوع 2 کاهش پیدا کرده توی کسانی که چای سبز بیشتری مصرف میکنن. تأثیر خیلی خوبی بر سلامت دندان ها داره. باکتری موتانس که اصلی ترین باکتری پوسیدگی دندان هستش، با نوشیدن چای سبز به خاطر کاچینی که در ترکیباتش داره باعث میشه که از رشد این باکتری پیشگیری بشه و دندانها پوسیده نشه و همینطور نوشیدن چای سبز به خوشبو شدن دهان هم کمک میکنه، چون که این باکتری موتانس که عامل اصلی پوسیدگی دندان هست با نوشیدن چای سبز از بین میره، دهان خوشبوتر میشه. باعث بهبود عملکرد مغز میشه، ریسک ابتلا به پارکینسون و آلزایمر رو تا حد بسیار زیادی کاهش میده. حتی ابتلا به برخی از سرطان‌ها رو هم کاهش میده. به خاطر آنتی اکسیدانی بودن چای سبز مطالعات نشون داده که حدود 20 تا 30% ابتلا به سرطان سینه در زنان و 40% ابتلا به سرطان پروستات در آقایون رو کاهش میده با نوشیدن مداوم چای سبز در طول روز. خواص ضد التهابی داره، به کاهش التهاب و آرتریت کمک خیلی زیادی میکنه، یعنی التهاب رو تو بدن و تو مفاصل کم میکنه. آرامش بخشه، باعث افزایش تولید هورمون شادی میشه و چون دارای اسید آمینه لتینینه باعث کاهش اضطراب و استرس میشه، باعث افزایش آرامش میشه و خلق و خو رو هم بهتر میکنه. مصرف استاندارد چای سبز اینه که روزانه حدود 200 تا 400 گرم چای سبز بنوشید، یعنی حدود 1 فنجان در صبح و 1 فنجان در شب بنوشید که این باعث خواب آرام شما هم در طول شب میشه. استقامت بدنی رو بالاتر میبره، انرژی بدن رو بیشتر میکنه و با نوشیدن چای سبز 6 ساعت بدن شما انرژی مدام داره، یعنی احساس خستگی نمی کنی. و آخرین خاصیتش اینه که جلوگیری میکنه از بیماری های پوستی، باعث بهتر شدن آکنه میشه، جلوگیری میکنه از پیری زودرس، کلاژن پوست رو بهتر میکنه، محافظت میکنه از کلاژن پوست و کسایی که بیماری های پوستی دارن حتما سعی کنن چای سبز رو جایگزین چای سیاه بکنن. حالا بریم سراغ روش‌های اصولی دم کردن چای سبز. یه روش دم کردن چای سبز همون روش سنتیه که توی آب داغ میریزن. البته به این صورته که وقتی آب رو میجوشونن بلافاصله چای سبز رو توش نمیریزن، میذارن آب ولرم بشه، به حدود 70 تا 80 درجه سانتیگراد برسه و بعد چای سبز رو میریزن توش، 2 تا 3 دقیقه میذارن بمونه. بعد از 2 تا 3 دقیقه چای رو مینوشن. یعنی میگن خاصیت مهم چای سبز اونه که توی همون 2 تا 3 دقیقه اول بنوشی، اون موقع خاصیت خیلی بهتری داره واسه سلامتی بدن. روش دوم دم کردن چای سبز روش کولد برو، یعنی روشیه که چای رو دیگه توی آب داغ نمیریزن، توی آب سرد میریزن. یعنی توی یه لیوان آب سرد یا توی ظرف شیشه‌ای بزرگ آب سرد چای رو میریزن و میذارن یه شب تا صبح یا یه 24 ساعت یا توی یخچال یا توی دمای معمولی اتاق میذارن بمونه و بعد اون چای رو می نوشن. طعم این چای یه طعم خیلی سبک و ملایمی داره، به خاطر اینکه توی آب سرد دم شده خیلی ملایم و خیلی مطبوع و خوش عطره. روش سوم دم کردن چای سبز روش گونگ فو چا بهش میگن. روشیه که یه استایل خاصی داره، اینم در واقع سنتیه ولی یه استایل خاصی داره، سرمونی داره. یعنی توی چین
یه سرمونی‌های خاصی دارن یا اصلا یه چایخونه‌های خاصی دارن، یا حتی مهمانی که دعوت میکنن، مهمان براشون خیلی عزیزه یا مهمان خارجی دارن، خانم‌هایی رو آموزش دادن که لباس سنتی چینی رو میپوشن. احتمالاً توی این فیلم‌های ژاپنی باید دیده باشین. لباس‌های سنتی خاصی رو میپوشن، روی زانو 4 زانو میشینن و با یه ستای مخصوص چای سبز دارن که یه میز بزرگ داره و کلی مخلفات و اینا داره. بعد قوریایی، ولی قوریای کوچیکی داره، فنجونای خیلی کوچیکی داره. بعد توی اون قوری آب داغ رو میریزن، همونطور که گفتم میذارن آب داغ ولرم بشه. بعد چای رو میریزن توش، ولی 20 تا 30 ثانیه بیشتر نمیذارن بمونه. یعنی بلافاصله چای رو که میریزن و توی این دم کردن چایشون یه استایل خاصی دارن که در اون قوری رو یا اون ظرف چای رو برمیدارن، دور اون ظرف میکشن و یه کمی از اون آب سر چای رو خالی میکنن و بعد می نوشن. به خاطر اینکه میگن یه انرژی خاصی به چای میده. این کاری که انجام میدن انرژی خیلی خوبی رو به چای میده قبل از اینکه بنوشیم. ولی 20 تا 30 ثانیه بیشتر نمیذارن بمونه، بلافاصله می نوشن. چای سبزای با کیفیت رو اینجوری دم میکنن و مخصوصا گفتم اگه مهمون خاصی داشته باشن اینجوری دم میکنن. من توی یکی از ویدیوهای کانالم که اینجا براتون تصویرشو گذاشتم، میتونید برید تماشا بکنید. چینی‌ها به ما یه ست چای سبز، ست دم کردن چای سبز رو به ما هدیه دادن که ما آنباکسینگش کردیم و توی اونجا میتونید ببینید که این ست چای سبز چه چیزهایی داره. خیلی اصلا ستشون خیلی کامله و حتما باید طی مراسمی انجام بشه. میتونید اون ویدیو رو هم ببینید که ست چای سبز چجوریه و با سنتشون بیشتر آشنا بشید. خب من توی این ویدیو درباره تفاوت چای سبز، چای سفید، چای سیاه و ماچا براتون توضیح دادم. درباره فرایند تولیدشون گفتم، خواصشو گفتم و 3 نوع روش دم کردنش هم، روش اصولیش رو براتون توضیح دادم. این روش‌های اصولیه که تو کشورهای آسیای شرقی مثل ژاپن، کره، چین انجام میشه و میتونید استفاده بکنید. چای سبز بنوشید تا سلامتی بهتری داشته باشید. امیدوارم روز خوب و خوشی داشته باشید. خدا نگهدارتون.